السلام علیکم برارا و بزرگا. امروز است 16 تاریخ ماه 11 2025. امروز هم خنجقه رفیقامو کوم ده یعنی رای کوتل است. یعنی رفیقا کی مایا رای کوتل است. این بس اونو رایه اینا بله کوتل رایه. امروز مو طرف کوتل نموری مو اینی لبا موری یعنی یک راز اینچ کٹ موشه این شمار نشان بیدم این ایرا این تموره این تکیونو دیگر رفیقا رهی است. ایرا بسیار افتوروخ جای است. یک جای موگه تخت سنگ بله تخت سنگ موریمو بسیار خوب جای است. افتوروخ است. چرا موسم بسیار یخ است. موسم یخ است. ماه نوامبر است دیگه 16 تاریخ ماه نوامبر. اینی لبا موری طرفی افتوروخ طرفی کوتل نموری مو ٹھکانه را اینجی بدلی کده کونه ٹھکانه از مو آلی یخ است او سایه یا اونجی سایه روخ است. این ای رفیقام رایی است. اینا طرف کوتل رایه یعنی یک دیگه درو تاموشه این بلی کوتل رفته ده اون دیگه ای را بلی کوتل مورا. این سید محمود مایه درو اون اونو جای خوب غارم است. دی غارم مو رفته استه کده یعنی جای خوب غار است. بسیار خوب غار است مگر اینجی گرمیا وارمونه چرا ای سایه روخ است. ای سایه روخ است اینجی واره نمونه موسم است یخ آلی موی قدر بال شده پور عرق شده دیگه خوب عرق کده همو زیر پیرنی مو فل تر شده اونی لبا موری افتوروخ دبلی تخت سنگ و نمونجی خوب افتوروخ است. خوب گرم است. این رفیقا دیگه درو هم در راییه ماشالله. کومدو بسیار فایده داره که آدم بفهمه. بسیار ورزش موشه. مطلبی یکی یک نفر اگر کومده نمیتنه کو نمایه او بس اون در دشت که است یا در گراوند یا در میدانی اموار باید دبل کنه عرقا را بر کنه. عرق بر کدو بسیار فایده داره. این فایده داره که مابین خون انسان مابین رگا که چربی میگره بس آدم دبل که مونه بس عرقا بر موشه گردش خون تیز موشه و چربی ها را او مونه کلسترول از مابینی خون که است ختم مونه. کلسترول از مابین خون که است ختم مونه. تقریبا تا یک هفته وریره اور ختم مونه دیگه. کم سے کم آدم یک هفته یک دفعه باید رنینگ کنه یا کوب آیا که عرقا را باید بر کنه. عرقا را بر کنه وسو کلسترول از مابین خون تا یک هفته وریره ختم مونه. این شمار نزدیک از این غار آوردم. اینه ماشالله بسیار خوب ٹھکانه است. ده اینجا دیگه اگه بارش هم کنه دیگه منیزی غار آدم بوره بارش نمایه. بسیار خوب زبردست جای است. خاص طور پر ده گرمی ها دیگه بسیار خوب زبردست پیکنیک پوینت است اینجی. اینه دیگه شیخی کوم کم منده. این زیرا موری بله تخت سنگ بخیره باز تخت سنگ رم شمار نشان میدم. بسیار خوب ٹھکانه است. طرف تخت سنگ هم چرا گرمی است افتوروخ است. این بخیر رسیدیم و توخ
د شیخی کو یعنی شیخی کورم کراس کدی یعنی نا لینزی را موری بله تخت سنگ بوری آیسته آیسته میته طرفی تخت سنگ یعنی جایم خوب تخت سنگ است یار یعنی جایم خوب ٹھکانه جور موشه توخ خوب سنگ است آوار سنگ یعنی آدم یعنی جای صفایی کنه خوب افتوروخ است خوب زبردست جای است خوب ٹھکانه جور موشه اینجی گو کسم ده توخ اینجی دودن چیزا میشته جام دودن جام میشته سیمیت کده برای چیرند و پرند که چیرند و پرند اینجی باید آو بخوره د ای لبا کی است سنکویک زیاده سنکویک که او را د اردو پهاڑی بلبل مگه دیگه بخیر اینالی خوب ای را ما دیدم اینالی منی زیم آو میندازم برای چیرند و پرند اون دیگه روز بر شده او لبا اون زرغون است دیگه حالی ما کیټه لوچ کنم آو بر کنم ما بینم زی آو بندازم بعضی نمیته قنجقه از ما باشین با شمور ما بخیر باز امیته پیش رفتی شمور ما نشان میدم مختلف جاگاره یالی اینه بوتل بر کدم ما بین ازی جامه آو بندازم بخیره که چرند و پرند بای بخوره دعا میده خویش خوب پر شد حالی واری ازیشیه اینه ما بین ازیشی ما آو بندازم اینه هر دویش پر کدم بخیره اون چند گروپ های دیگه همدن غزل اشته آواز غزل شمایه غزل گوش منن اینه میته میده بوری یعنی بخیر رسیدی بله تخت سنگ اینه سید محمود قدلی شاه رسیده اینه ٹھکانه رو گرفته توخ ماشالله خوب ٹھکانه است خوب افتوروخ است اینه السلام علیکم یا علی مدد علیکم سلام چی حال احوال خوب استین بخیرین اینه دیگه اینی را تخت سنگ مگه خو اینه ماشالله منی ترماس چایم تیار آورده چایم شیو کده اینه مایروم کوب خو اینه دیگه مایروم حوصله کو یار این رفیقا را نشان بدم امی جای را تخت سنگ ویدیو جور کنم امی رفیقا را اینه چی خوب پرنده هم ده چو کده راییه اینه تو چی خوب پرنده ماشالله اینه خاکی پرنده است اینه چو کده راییه اون خوب خاکی پرنده ماشالله پر کشید رفت یعنی نی جایم پالوی تخت سنگ بچه خوب ٹھکانه جور کده تو چی خوب سنگ چیندن
سنگ چیندن باز مابین چی خوب سنگایشتا بقد کرسی وریده بلیش میشین نقل منن یعنی اینجی چولم جور کده یعنی ای چوله زینه هسته خوب ټکانه یا سنگ چینده اولا بیا زینه را ټکانه شمور نشان بیدم یعنی اولا بم خوب ټکانه جور مشکی آدم جور کنه ونو جایم رفیقام ده گپ گپ شمایه تو ونو جایم خوب ټکانه یعنی اونو لبم آوازی بچکیچا مایا خوب ټکانه است شمور ما نشان بیدم این بوریا می لبا اینزی لبم آوازی بچا مایا بوریا می لبا شمور ببرم اون سنکویک ششته ماشالله چی خوشنمایه سنکویک سیاه و سفیده سنکویک اون اینه سنکویک اینه تو سنکویک بوری استه تو یه آدم که دید پر میکشه سیاه و سفید سنکویک اینه سنکویک تو یعنی سنکویکه موینر سنکویک مگی استه شمور پیش ببرم زوم کدوم ما اون پرکشید رفت اون دیگه ټکانه یعنی بچه هم ده اینجا ششته توخ اونه زیر پرنیای خم کتر شده پرارق شده لوچ کده ایشتن اونو کوی تکتو استه کوی تکتویه اون آواز سنکویک مایه چی خوب میخانه سنکویک ماشالله اون خوب میخانه سنکویک خوب افتورو خسته یه نمی جای ماشالله اولا با سایه یه توخین سایه روخه اولا با اون مختلف پرنده آیا میخانه اونه بچه اینجی گلسر شکار کدوم مایه گلسر سایره اینجی زیاد داره بچه شکار کدوم مایه اینجی پرنده خانده رهیه ماشالله بوری شمور ما اصل تخت سنگ نشان بیدم که پپلیگ مو جای را تخت سنگ مگه اینی جای است اصل تخت سنگ اینی اصل تخت سنگ است اینمی جای د نامی تخت سنگ مشهور است پیشترم بچار که ما ویدیوش جور کردم شمور نشان دادم اینمی جایش استاد ټکانې از مو اینمی جای مو که ما دی از مو پیش ای بچه هم ده دی جای گرفته جای تخت سنگ پس مو ده اونجا ششتی پیشتر اینا بال شده رفت دیگه اینمی جای د نامی تخت سنگ مشهور است
اون چارشاخ کوی چارشاخ که به نام چارشاخ مشهور است. ماشاءالله سنکویک اونا خنده راییه. اون جایم یک گروپ کمپینگ کردن. اون تنتایش معلوم باشه نه؟ شما زوم کده نشان بیدم. اینی جای سه تنت لگیده بچه ها ششتن کمپینگ کردن. سه تنت زده. اون آتیش هم داغ کردن. دود معلوم باشه نه؟ ماشاءالله سنکویگم قنجقه دیگه پرنده که گلسر موگه سایره موگه دیگه مختلف قسم پرنده هسته. خوب خنده رایی هستن ماشاءالله. این اینی سنکویگه که میخانه آواز شیامات. اون آواز سنکویگ مایا قنجقه دیگه پرنده